لباس در هندوستان خیلی زیاده. هر شهر و استان و منطقه یا هر آیین و مذهب و فرقه لباس مخصوص به خودشونو دارن. اما دوتی و ساری پوششی هن که تقریبا در همه جای هند دیده میشه و از زمانهای قدیم بوده. در فرهنگ ودایی لباس بدون دوخته، خیلی ساده، فقط یه تکه پارچه. ما هم تصمیم گرفتیم مدتی که در هند هستیم لباس سنتی بپوشیم. کوچیکه، خیلی کوچیکه. داریم میریم مغازه یکم جواهرات بخریم. خیلی خوبه. عکسم کوکی و شلوغی. خیلی شلوغه. خب الان اومدیم جواهر فروش و میخوایم از این پا بنده بخریم برای آناستاسیا. ببینید چقدر زیاده. چی بخریم؟ نه هاشمالیه فاست. نه دوتا داره. شماره دوتا پاره انگ کرد انقدر سیاره. چجوری انتخاب کنیم؟ چیزی که خیلی جالبه تو هند اینه که تنوع تو همه چیز خیلی زیاده. تو همه چیز هر جا میری اصلا تکراری نداره. همه طرح‌ها با هم فرق میکنه. بریم. آره دوست دارم من ستاره دریایی ببینم. من که عاشق دریا هستم. در گلی. از همین رو بریم. نظر من قشنگه. جواهرات هیچ کدوم اونجا تو ویترین نذاشتن و همه رو گذاشتن توی کشو و موقعشون میگه مثلا ما گوشواره میخواد بعد دارم گوشواره میگیرم. مثلا ایشون گفتیم پاونده رو برام داره میاره. این چیه؟ بیشتر پای چقدرم داره و بی نهایت یعنی دو تا حلقه با هم شده 283 روپیه، یعنی فکر کنم 230 روپیه. تو روسیه حداقل 1000 روپیه هست همچین چیزی، حداقل. خیلی ارزونه. فیله انگار حلقه خریدیم دیگه، علنگو پاون الان مونده گوشواره. اون گوشواره؟ همه رو خریدیم شد 3400 روپیه. یعنی چند میشه؟ 45 دلار شد. الان برگشتیم خونه بعد از خرید و جواهرات همچین کیفی گذاشتم. خیلی کیفش بزرگه، اینقدر جواهرات نخریدیم. حالا ببینیم خرید ما چی شد. اینجا اینقدر جواهرات بود که من دیگه نفهمیدم چیه، اما الان فکر کنم دیگه جوری دیگه همچی استفاده کنم. خب از همه پردن تکان کنیم. همچین گل داره بهروش همچی دیگه نه؟ این از پا بند انگشت پا. خب برم هندی بشم. اینجا هم طرح دریایی داره. وقتی رو میرم فوقا خیلی تو هند وقتی زن ازدواج میکنه
بغیر از اینکه حلقه دستش کنه چند چیزی هست که خیلی مهمه که نشون میده که متأهله. مثلا همین نقطه قرمز، اینجا خط قرمز، بعد علنگو، پابند، انگشتر پا، این همه چیز خیلی مهمه. و به غیر از این یه گردنبند مخصوص داره که موقع عروسی به عروس میدن، بعد این دوباره همیشه میپوشه و میگن اگه زن این همه جواهرات نپوشه این برای شوهرش آرزو بدبختی میکنه. وقتی زن این همه چیزی میپوشه شوهرش باعث میشه که بیشتر خوشبخت باشه تو زندگی و کارش. و من خب هیچ کدومش نداشتم، نه این نقطه قرمز داشتم نه جواهرات داشتم. و هندی‌ها وقتی من میدیدم گفتم چرا نمیکنید، چرا نمیپوشید، خیر من برم برای تو بخرم، این خیلی واجبه. همین گفتیم بریم بخریم. من از این تیپ هندی بزنم، تیپ اصل، یه لباسم که ساریه، همیشه با ساری میرم بیرون و ساری هم به سبک مختلف میشه پوشید. خود هندی‌ها یه جوری میپوشن که بدنشون خیلی لخته، من اینجور دوست ندارم و من به این سبک میپوشم. و ساری جالبش به این که 4 متر پارچه است و دور خودم بپیچونم، اینقدر میپیچونم که مثل لباس میشه. و مجید همینطور دوتی داره با کورتا چادر. لباسی هم که من پوشیدم این که خب مثل یک پیرن معمولیه، کورتا بهش میگن، اما این اسمش از دوتی. الان یه دوتیه، یک، دو، سه، 4 متره. پوشیدن دوتی خیلی راحته. اول وسط دوتی رو پیدا میکنیم و میبندیم به کمر. بعد سمت چپ دوتی رو میگیریم و قسمت عرض دوتی رو تا میزنیم. میبریم پشت و میذاریم زیر دوتی که به کمر بسته شده. حالا سمت راست دوتی رو تا میزنیم و میذاریم زیر گره. اینم از دوتی. برای این هوای گرم که خب واقعا خوبه. حتی اون موقعی که مثلا وسط ظهر میریم بیرون بازم خیلی گرممون نمیشه با این لباس، اما تا لباسه قبلی اون میپوشم و شلوار تیشرت میپوشم میرم بیرون گرمم میشه و همینجور خیس میشن، اما با این لباس نه. و این اسمش از چادر که اینم به روش‌های مختلف میپوشنش، که این مدلش مال اینی که مثلا موقعی که میری زیر آفتاب خیلی آفتاب داغه این شکلی میپوشن و اینم یه مدل دیگه میشه موقعی کار کردن مخصوصا اینجوری میپوشن. و دیگه این چادر برای سرما استفاده میشه. اگر سرد بشه یه نوع چادر دیگه هست که با پشمه و خیلی گرمه، از اون استفاده میکنن. و دیگه اینکه ازش به عنوان هولم استفاده میکنن، این شکلی روی شونه‌شون و اینطوری میرن توی خیابون. و خب این لباسا رو هر روز میشونن. اینجا اگر کسی 2 روز پشت سر هم یه لباس رو بپوشه همه بهش بد نگاه میکنن، همه متوجه میشن سریع و خیلی بد میدونن. اصلا خوب نیست که یه لباس 2 بار بپوشی. یه روز که پوشیدی باید 100% بشویش. دیگه این مدل دیگه ای که میپوشن این چادر اینجوری که میذارن دور گردنشون اینطوری. بعضی هم دیدم اینطوری میذارن اینجوری، بعضی هم دیدم اینطوری میذارن اینجوری. خنده داره، من از خوشم نمیاد از این مدل. یکی دیگه از کاربردهای چادر برای من اینه که باش دوربینم و از دست میمونا مخفی میکنم. چه خاصی میده دستی کردن، احساس کنم اینجا کم داریم با یه انرژی خاصی داره. احساس کنم اینجا مثلا چه قفلی هم اینجا بازه انرژی. احساس کنم اینجا هم
داشته باشم دستم، چون اینجا هیچ چیزا بلد نماریم، علکی نیست، خرافات نیست، ما درکش نمی‌کنم. بعد از این حلقان بذاری آره دماغ راستی نگفتم یه چیزی دیگه که زن متعهل همیشه داره این که حلقه میزنه به دماغش. البته این دیگه من نمی‌کنم، من نمیخوام دماغمو سوراخ کنم. رنگ لباس در هند معنی خاصی داره. در واقع این رنگ ها بستگی به مراحل مختلف زندگی و موقعیت افراد داره. طبق ودات 4 مرحله در زندگی وجود داره. مرحله اول اسمش هست برهماچاری یا تجرد یا زندگی دانشجویی. این که پدر و مادر فرزندشون رو بعد از 5 سالگی به استاد میسپارن و تا 20 سالگی بچه تمام دانش روحانی رو یاد میگیره. در این مرحله برهماچاری لباس زعفرانی میپوشن. بعد از اون میشه مرحله گریهاستا یا تأهل که اینجا مرد باید خونه بسازه، ازدواج کنه، بچه داری کنه، اما هدف زندگیش اینه که از نظر روحانی پیشرفت کنه و لباسی که میپوشه لباس سفید. مرحله بعدی هست واناپراستا یا بازنشستگی. در این مرحله دیگه بچه ها بزرگ شدن، میتونن خرج پدر و مادر رو بدن، بنابراین پدر دیگه کار نمیکنه و به جاش فقط روی خدا تمرکز میکنه و میره زیارت مکانهای مقدس. لباس واناپراستا هم سفیده. و آخرین مرحله اسمش هست سانیاسا یا مرحله انقطاع. در این مرحله فرد همه چیز رو رها میکنه و کاملا روی خدا تمرکز میکنه. سانیاسی یعنی رهایی از تمام فعالیت‌های مادی و وقف کامل خود به خدمت عاشقانه خداوند متعال. سانیاسی خانه و همسر رو رها میکنه و تنها چیزی که با خودش داره لباسشه و یه چوب که نشان دهنده سانیاسی بودنشه. لباس سانیاسی هم مثل برهماچاری زعفرانی. تمام این مراحل در نهایت برای اینه که فرد بتونه از زندگی انسانی نهایت استفاده رو ببره و از نظر روحانی تا حدی پیشرفت کنه که در همین زندگی از دنیای مادی رها بشه. و اما برای زنها تقریبا فرقی نمیکنه که چه رنگی بپوشن، هر رنگی که دوست دارن میپوشن. فقط در صورتی که همسرشون فوت کنه یا در صورتی که سانیاسی بشن لباس سفید میپوشن. در هیچ شرایط دیگه‌ای لباس سفید نمیپوشن. مثلا برای عروسی هیچ وقت لباس سفید نمیپوشن و اینو خیلی بد میدونن. و همچنین زنها بعد از ازدواج همیشه موهای خودشونو میبندن و انواع جواهرات میپوشن، اما بعد از فوت همسر یا در موقع سانیاسی شدن موهای خودشونو باز میذارن یا کاملا کوتاه میکنن و دیگه جواهرات نمیپوشن. چیز دیگه ای که جزئی از لباس محسوب میشه تیلاک هست. تیلاک یعنی علامت یا نشانی که روی پیشانی و بدن میکشن. معمولا با گل خاصی یا با پودر صندل یا با زردچوبه میکشن. شکل و رنگ و جنس تیلاک بستگی به فرقه و دین و مذهب داره. هند کشوریه که به این سادگی ها نمیشه درکش کرد. اینقدر تنوع در این کشور زیاده که شاید چند تا زندگی طول بکشه اگر بخوایم همه چیز رو تجربه و درک کنیم.